قبل از اسلام و بعد از اسلام. رسول الله صلی الله علیه و سلم نشسته بود دعا کرد، عمر خبر نداره، عمر توطئه چینه برای نابودی این شخصیتی در تاریخ این شب برای اون داره دعا میکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم دستش بلند کرد، گفت اللهم اعز الاسلام باحد العمرین، عمر بن الخطاب و عمرو بن هشام. خدایا اسلام و عزت ببخش، قوت ببخش با اسلام آوردن یکی از این دوتا. هر کدوم مسلمان بشن برای اسلام خیلی عظیمه و خیلی پیروزیه، اون قدرتمندن در اون جامعه. بعضی از مورخین میگن در دعا که میکرد اول اسم عمر بن الخطاب به زبانش آمد، تا به زبانش آمد اصلی قبول شد. دومی لیاقت نداشت، بی بهره ماند. هر دو دشمن، یکی دوست شد یکی پستر شد و دشمنتر شد. نهایتا هنوز عمر نداره، دعا بالای هر آسمان اجابت شده برای عمر، اما عمر خبر نداره، شمشیر رو در آورده. تو کوچه های مکه کجا این محمد رو پیدا بکنم سرش بزنم؟ باشه. خبر نداری که پشت پرده چه چیزی صورت گرفته. اسرار ازلان تو دانی و نه من، این حرف معما تو خوانی و نه من، هست از پس پرده گفتگوی من و تو، چون پرده بیفتد نه تو مانی.